سلام و درود، امیدوارم حالتون خوب باشه. با یه ویدیو ابگیکی دیگه در خدمتتون هستم با یه تایم لپس زیر 1 دقیقه‌ای از تیکاف از فرودگاه بین المللی امام خمینی تهران، پرواز تهران دبی. به محض اینکه نزدیک شدیم به شهر دبی و همونجوری که تقرب می‌کردیم به سمت فرودگاه دبی، موفق شدم این ویدیوی زیبا رو از فضای شهری شهر دبی بگیرم. یواش یواش میریم که لندینگ بکنیم تو فرودگاه بین المللی شهر دبی. حالا که نشستیم فرودگاه دبی، در ادامه میخوام یک سری اخبار مربوط به فرودگاه بین المللی دبی بدم که در نوع خودش جالبه. خبرها به روز هستن و اولین خبرمون در مورد ثبت رکورد جدید 46 میلیون مسافر در نیمه نخست سال 2025 میلادی هستش. DXB که صرفی فرودگاه بین المللی دبی هستش، در نیمه اول سال 2025 با پذیرش 46 میلیون مسافر رکوردی تازه رقم زده. علیرغم اختلالات گاه و بیگاهی که در آسمان منطقه داشته، رشد 2.3% نسبت به سال قبل نشون داده که بازیابی سریع عملیات فرودگاهیشون رو نشون میده. نوآوری در تحویل بار، ارسال مستقیم به هتل یا منزل مسافر. فرودگاه دبی با همکاری سرویس هاب مرحبا و شرکت لوجستیک دوبز سرویس جدید رو اندازی کرده که بار مسافر رو مستقیما به محل اقامت اونها ارسال میکنه و انتظار در نوار بار رو هضم میکنه. تو 14 می 2025 یه خبری اومد که در جریان برنامه‌ریزی برای توسعه فرودگاه مکتوم، آل مکتوم در واقع، دبی قصد داره با ادغام فناوری مدرن تجربه‌ای تقریباً بی تماس رو ایجاد بکنه که فرآیند چکین و سوار شدن به هواپیما سریعتر و بدون قرار گرفتن در صف باشه. تو 30 آپریل 2025 مدیر عامل فرودگاه دبی اعلام کرد که در حالی که تعرفه‌های آمریکا به ویژه علیه چین باعث نوسانات اقتصادی شدید میشن، رشد توریسم آسیایی و بازگشت گردشگران چینی تاثیر منفی بر دبی نداشته. پیش بینی برای رسیدن به 96 میلیون مسافر تا پایان سال مطرح شده. تو 8 می 2025 نمایشگاهی برگزار شد، نمایشگاه صنعت فرودگاهی میسا، حالا MEASA مخففش هستش. نمایشگاه فرودگاهی دبی با حضور بیش از 6000 متخصص از 30 کشور با تمرکز بر توسعه پایدار، دیجیتالی سازی و حمل و نقل هوایی شهری برگزار شد و پیشرفت پروژه 35 میلیارد دلاری فرودگاه مکتوم به نمایش گذاشته شد و از فرودگاه DXB هم در این نمایشگاه تجلیل به عمل اومد. حالا یه خبر جالب دیگه هم اومده بالا که در نوع خودش خیلی دور از ذهنه، ولی خب این اتفاق داره میفته که ساخت اولین ایستگاه تاکسی پرنده در DXB کلید خورده. نوامبر 2024 عملیات ساخت اولین ورتیپورت برای تاکسی هوایی در DXB آغاز شده تا به وسیله اون فناوری EVTOL در حمل و نقل شهری ادغام بشه. این ایستگاه در کنار ایستگاه مترو و شبکه حمل و نقل لوکال قرار میگیره. از طرفی هم تو آل مکتوم، یعنی اون یکی فرودگاه شهر دبی، یک سیستمی برقرار شده که با بهره‌گیری از تکنولوژی هوشمند و رباتیک سیستم حمل و نقل باری رو آماده میکنه تا بیش از 100,000 بسته در ساعت پردازش بشه و زمان پردازش رو به زیر 10 دقیقه برسونه. مدیر عامل دبی ایرپورت اعلام کرده که فرودگاه دبی، یعنی همون DXB، در آستانه ظرفیتش قرار داره و برنامه داره تا سال 2032 به صورت تدریجی عملیات اصلی رو به فرودگاه مکتوم منتقل کنن تا ظرفیت فراتر از 110 تا 115 میلیون مسافر مدیریت بشه. این انتقال استراتژیک برای تضمین رشد آینده ضروریه. و یه خبر دیگه این که دبی دیوتی فری، بزرگترین فروشگاه فرودگاهی دنیا، رکورد فروش تازه‌ای ثبت کرده. 638 میلیون درهم معادل 175 میلیون دلار با رشد 9.7 نسبت به ژوئیه 2024 مجموع فروش خودش رو تا اون زمان به 4.7 میلیارد درهم رسونده، افزایشی 59% نسبت به سال قبل. در نوع خودش جالبه. خیلی ممنون که با آخرین خبرهای مربوط به فرودگاه‌های دبی در کنارم بودید. از این به بعد قراره که توی یک سری ویدیوهای ابگیکی از هر فرودگاهی که بهش سفر میکنم آخرین اخبار مربوط به توسعه‌های تکنولوژیکی و پیشرفت‌هاشون رو توی خبرها اعلام بکنم. خیلی خوشحالم که در اطراف ما الگوهای بسیار زیادی وجود دارن برای توسعه و همینطور اینکه ببینیم که اونا دارن چیکار میکنن و ما هم در آینده بتونیم اون کارها رو برای فرودگاه‌های خودمون انجام بدیم. خیلی ممنون که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم تو همه عرصه‌های زندگیتون موفق باشید. به امید موفقیت هممون.